سلام، سید مصطفی هاشمی هستم. این کانال یوتیوب هاشمی تک هست. در این ویدیو میخوایم براتون نشان بدم چطور میتونیم کانال یوتیوب روی موبایل خود ایجاد کنیم و وریفای کنیم. چطور میتونیم ویدیو رو آپلود کنیم، چطور میتونیم تایتل بزنیم، چطور میتونیم تگ بزنیم. اگر از این سبک محتوا خوشتون میاد، از این سبک ویدیوها خوشتون میاد، لطفا کانال یوتیوب هاشمی تک را سابسکرایب نموده و ویدیو رو تا آخر تماشا نمایید. خب میریم جیمیل اکاونت create جیمیل اکاونت help center گوگل سپورت رایت. خب این رو باز میکنیم، بتن سر create اکاونت رو انتخاب میکنیم. خب اد اکاونت، اینجا میخوایم یک اکاونت جدیدی که در چینل یوتیوب ما فعال شود جور میکنیم. خب در اینجا میگیم create اکاونت. در کرینت اکاونت دو گپ است. فور مای سلف اگر انتخاب کنیم نام فامیلی و خودمون میشه. اگر تو منیج مای بزنس انتخاب کنیم بعدا میتونیم در این مدیر اضافه کنیم که هم بتونه فعالیت بکنه. پس من هم امی آپشن دوم انتخاب میکنم. خب در اینجا فرست نیم رو میگیرم و لاست نیم کار دارم. خب فرست نیم رو میگیرم مصطفی که نام خودم است و نام تخلص خودم میگیرم که هاشمی است. نکست میگیرم. خب روزشم انتخاب میکنم 3 مانتشم انتخاب میکنم. سالشم 1995 میگیرم. خب جنسیتشم میل میگیرم. خب ایمیلی که میخوای جور کنی اینجا باید تو تایپ کنی که کدام ایمیل میخوای. که هاشمی تک تایپ میکنم، هاشمی تک تست. نکست میگیرم. خب ایمیل ما هم یک پاسورد باید داشته باشه، یک پاسورد ما باش انتخاب میکنم. نکست. خب دم نمبر میخواه ایمیل ما که دو نمبر باید ایمیل ما جور شود. نمبر خودم ما انتخاب میکنم. خب نمبرم انتخاب شد. خب ده اینجا اگری میکنم. اگری شد. هنوز دمو ایمیلی که ما جور کردیم ما ساین نشدیم. خب این حال دمو ایمیل باید ما اول ساین شویم که ما علامتی مثلث بزنیم. در اینجا همون ایمیلی که ما جور کردیم در پایینیش است که رو من انتخاب میکنم که در این چینل یوتیوب ما جور شود و کانال یوتیوب ما وریفای شود. انتخاب کردم. خب یوتیوب ما ساین شد در ایمیلی که ما قبلا جور کردم. تا هنوز چینل یوتیوب ما چیزی نداریم. همه علامت ویدیو را اگر بزنم اینجا بر ما میگه ریکارد میکنی یا زنده گو لایف میری یا از ویدیوهای ذخیره شده قبلی میخوایی که اپلود کنی. یه دیگه انتخاب بکنم. این تفلکم انتخاب میکنم که به خاطر چینل یوتیوب ما جور شدنش یا جور کردنش آغاز شد. خب بیره نام چیز خدا میگیرم، نام چینل یوتیوب خدا میگیرم هاشمی مصطفی را دلیت میکنم. میگیرم هاشمی و تخلصشم اینجا میگیرم تک تست. خب این ویدیو ما در حال اپلود است. میگه تایتلش چی است. من نوشته میکنم طفل نابغه‌ای که هوش متفاوت دارد. دیسکریپشن باید زیاد چیزا نوشته کنیم در پایینش. در روز اپلودش، تاریخش و درباره ویدیو تمام جزئیات باید نوشته کنیم. اما به خاطر که امتحانی است من تنها طفل نوشته میکنم دیگه میگذاریم ویدیو طولانی نشه. خب در اینجا ما پابلیک انتخاب میکنم که شما هم انتخاب کنین. و لوکیشن باید یوتیوب میخواد که موقعیت شما را تشخیص بده و برش اجازه میتیم که موقعیت ما باید انتخاب شود. ما افغانستان انتخاب میکنم که خیلی مردم انتخاب کرده، هنوز مشکلی برشان پیش نشده. خب اون علامت مثلث بالا رو که بزنیم ویدیو ما در حال آپلود میشه.
خب ویدیوی ما در حالت آپلود شدن است. همین که تکمیل شود ما نیاز به داریم به یوتیوب استودیو داریم که یوتیوب استودیو را که چه قسم دانلود کنین حالا براتون میگم و ای که یوتیوب استودیو چه قسم کار میکنه چه تنظیمات میتونیم در اونجا به خاطر چینل یوتیوب خود انجام بدیم یکی که براتون میگم. خب ما میم سر از چی را انتخاب میکنیم یوتیوب استودیو را. یوتیوب استودیو را انتخاب کنیم باز ما رو میبره بر دانلود کردن یوتیوب استودیو. برای ایجاد چینل یوتیوب دو چیز مهم است، یکی یوتیوب استودیو است یکی خود برنامه یوتیوب. گت اپ اینستال میکنم. و در حالت اینستال است. خب اینستال شو اوپنش میکنم. خب اما ایمیلی که ما جور کردیم دمو ایمیل باید یوتیوب استودیو ما هم ساین این باشه که این ساین این شد بر ما میگه که شما یک ویدیو رو در ایمیل آپلود کردین در چینل یوتیوب به نام هاشمی تک تست. خب اگر اینجا روی از این ویدیو ما کلیک کنم خب روی اونو مداد بالا که بزنیم یا پنسل بزنم بر ما تنظیمات ایجاد میکنه که ما باید تنظیمات انجام بدیم. خب این پنسل دیگر اگه بزنیم برای ما اجازه ایدیت میده. خب شما میخواین کاور و فوتو را در ویدیویتان اختصاصی کنین یا از قسمت های ویدیو انتخاب میکنین. ما اگر بگیریم کاستم تامنایل انتخاب کنم باز اینجا برای ما میگه چینل یوتیوب شما هنوز وریفای نشده به خاطر برای ما اجازه آپلود کردن کاور فوتو رو نمیده. به خاطر وریفای کردن ما شما چی کار میکنیم که ویدیو خود وریفای کنیم. خواهی نوشته میکنیم youtube.com /features علامت سوال NV مساویز و 1. خب اینه که باز کنیم ما رو مستقیم میبره با وریفای کردن یوتیوب چینل خودمون. یوتیوب چینل خود ما که وقتی وریفای شود باز ما میتونیم کاور فوتوش اختصاصی انتخاب کنیم و کاور فوتو بسیار رول مهم در ویدیو و در یوتیوب دارد. خب در اینجا یک قسم دیگه هم بعضی وقت ظاهر میشه که وسیط دو بالاش وریفای نمیشتیم باشه. اگر در اینجا ما بیم ببینین این یوتیوب استودیو است یعنی داشبورد یوتیوب است. اینجا میگیریم جنرال انتخاب میکنیم که جنرال ما انتخاب کردیم. جنرال اینجا بسیار زیاد تنظیمات دیگه است که باید یک با یک برای چینل یوتیوب خود انجام بدیم که تا بتانیم خوب ویدیوهای ما بازدید شود زیاد در سرچ بره. در ابتدا تمام ویدیوهای ما از طریق سرچ دیده میشه. خود اینجا ما داریم وریفای فون نمبر. اینجا از ما نمبر ما رو میخواه که دمی نمبر امی اکانت یوتیوب ما امی چینل یوتیوب ما وریفای شود و اجازه کاور فوتو اختصاصی رو برای ما بده که افغانستان انتخاب میکنم. شما هم انتخاب کنید مشکل نمیشه. text to me verification code در این یک نمبری که میخواهی که چینل یوتیوب شما ایجاد شود اینجا تایپ میکنین که تا اما وریفیکیشن کد بر شما بیاید و چینل یوتیوب شما وریفای شود. خب نمبر بر ما اومد 88 1033 سابمیت میکنم. چینل یوتیوب ما حتما وریفای میشه. ای ببینید congratulations your YouTube account is now verified.
چینل یوتیوب وریفای شد. حالا ما میتونیم کاور فوتوی اختصاصی در سر ویدیو خود استفاده کنیم. رفتیم یوتیوب استودیو، میزنیم روی ویدیو. خب روی ویدیو که کلیک کنیم باز میبینیم که حالا برای ما اجازه کاور فوتوی اختصاصی میده یا نه. خب روی پنسل میزنم. خب باز هم روی پنسلی که پیش روی عکس هست رو میزنم. خب برو کلیک کنم، باز به ما اجازه ادیت شدن میده. ببین حالا کاور فوتو رو میخوایی که از قسمت های ویدیو انتخاب کنی یا کاستم تایمنایل انتخاب کنی. که کاور فوتوی اختصاصی رو انتخاب کنی، همیشه کاور فوتوی خوب جور کنی، ویدیو تو زیادتر در سرچ میره و کلیک میشه و پین میشه. خب من مو عکسی از طفل کمی خرد کردم، ادیت کردم، امور انتخاب میکنم. ببین این کاور فوتوی اختصاصی میتونید شما خودتان جابجایش کنین. ما سلکت انتخاب کنم، دیگه ویدیو ما چی میشه؟ تکمیل میشه. خب بسیار زیاد تنظیمات دیگه است که در تلفن باید انجام بده، در کامپیوتر همچنان. و ما یک به یک از این تنظیمات براتون انشالله که یاد میتم. خب اینجا ما پابلیک داریم که باید چینل یوتیوب ما پابلیک باشه، ویدیویی که اپلود میکنیم. خب اینجا یگانه چیز مهم که داریم تگ است. تگ چی میکنه؟ تگ اگر یک عنوان ویدیو ما شما سرچ شوه اما او عنوان در ویدیو ما شما نباشه، چیزی که سرچ شده از طرف کسی اگر در تگ های ما باشه، باز امی ویدیوی ما میره در اونجا در لیستی که اون نفر سرچ کرده، امکان داره ویدیوی ما کلیک شوه، اوپن شوه و در اونجا دیده شوه. و تگ ها بسیار مهم است که چه قسم تگ بزنیم، از کجا شروع کنیم، چقدر تگ بزنیم. در ویدیو بعدی براتون حتما از 0 تا 100 براتون میگم. خب این یوتیوب استودیو ما است. آنالیتیکس هنوز 2 ویو داره، سابسکرایبر هنوز نداره. زیاد تنظیمات اینجا است که باید باز انجام بدیم. درست است. باید اینجا انتخاب کنیم که ما چی میخوایم نشر کنیم. گیمینگ است، ایژوکیشن است، کمدی است. این چیزایی است که ما باید همیشه مرتبط به مو نشرات خود اینجا انتخاب کنیم که تا بتونه ویدیو ما زود در سرچ بره. عموم بازدیدای ما شما در ابتدا که اگر چینل یوتیوب ایجاد میکنیم از طریق سرچ میشه.